درستون رو باز کنید. امروز جغرافیا داریم. یه سوال جان معلمی که خودش پراید داره چجوری میتونه منو صاحب بی ام بکنه؟ بچه‌ها تو درسه دیدار به اولیای قبلی مامان اکبری که اومد پیشم فهمیدم اسمش ترانه است. پول تو معلمی نیست، پول تو کلاس‌های خصوصیه. آقا ما بریم گچ بیاریم. بچه‌ها خایمال جدید کلاستونه، بشناسیدش. حشمتی حیوان، تو هیچ گوهی نمیشی. سلام آقا، آقای حشمتی هستم. ببین پسرتون یکی از بهترین دانشجوهای مدرسه هستش. بنده تشریف داشته باشید جلوتر الان میام خدمتتون. یه 20 به اون حشمتی بده خایمال کلاس. آقا بریم دستشویی. چیه؟ تا حشمتی رفت پشت بندش تو میری دستشویی. بچه‌ها این دوتا با هم کونک بازی میکنن ها. این دوتا میخوان کونم بذارن. که اون حیوانایی که لایک کتابو باز نکردن تا همین جای سال اصلا نگران افتادن نباشن. داداش فردا چک داره، کلاس‌های خصوصی رو واسهتون میذارم که بیاید رفع و رجوع بشه. بچه‌ها چیزایی که رو تخته نوشتم رو نوشید؟ آقا نه تو رو خدا یکم دیگه وایسا. یکم دیگه؟ خایمال کلاس سر تخته رو واکن میخوام درس بدم ها. بچه‌ها باباتون کی سر کارم؟ میخوام جلسه اولیا بذارم.